یک موجودی هست که خیلی راحت رنگ بدن خود مطابق با محیطی که هست تغییر میده. به اون میگن چی؟ آفتاب پرست. به نام خداوند شعر. سلام بر شما گرامیان نهایت معزز. به نمازدگر شعر خوش آمدید. در همین ابتدا از جناب شاعر فریفته روشن کله قرن حاضر و قرن غیر حاضر، جناب محترم آقای شفیع جامد، دعوت به عمل می آوریم تا تشریف بیاورند و شعرشان را تف دهند. تشویقشان بفرمایید. الا یا ایها الساقی، الا یا ایها الساقی، ندیدم تن به این چاقی، مثال خیک دباغی، الا یا ایها الساقی. درود به شما. یک شعر سفید مایل به شیرچایی برایتان تهیه کردم که تقدیمتان میکنم، هرچند که شاید هم خیلی هم شیرچایی اصل نباشد، ولی هرچی نباشه شعر سیاسی خوبی است. پادشاه بابا برای دو دسته از افراد وظایف قفلی و کلیدی می دهد. نخست آنها که بیکاره اند و بعد آنها که دستمال کشند. میازار موری که دانه کش است، که تنبان دارد ولی بیکش است. معنای شعر بنده ای است که در این چورکومت یا باید بیکاره باشی یا باید دستمال کش که به جایگاه رفیع مقام و منصب برسی. نعره تشویق. جناب شفیع جان جامد، همین لحظه برای ما خبر رسید که پادشاه صاحب شما را در بست خارج رتبه به صورت فوق العاده به عنوان مشاور ارشد خود تعیین کردن. راستی؟ بله صاحب. یه مکتوب معرفی شما. من خودم یک شعر دیگه هم دارم که برایتان تقدیم میکنم. نه کرسی فلک نهد اندیشه زیر پای، تا بوسه بر رکاب پادشاه بابا زند. خب کجا بودیم؟ آها، بخش تفسیر شعر اولی ما ای است که ما و حافظ صاحب و سعدی صاحب خدا بیامرز یک خاصیت مشترک داریم، یعنی که شعرهای ما دو پهلوست. یعنی وقتی که ما میگیم ماست سفید است، منظور ما ای است که شاید ما سیاه هم باشد. خب ما برم که میگن که ما خارج از بست و فوق رتبه هم هستم، ببینم که این معاشکیم چقدر است. با اجازه تان.